دوره‌های کاریم مهمترینش بعد از اون نمایشگاه گروهی ایران شوروی و نمایشگاه انجمن فرهنگی مشاکویت و اینا که دوره‌هایی بود که تجربی بود خیلی. از 1954 55 از اون دوره، اولین دوره گالری استتیک، یعنی کارم مشخص شد. اولین نمایشگاه کارهای من خیلی اکسپرسیو بود، یعنی با شیوه اکسپرسیو نقاشی کردم که اون موقع فکر میکنم خیلی سر صدا برپا کرد، خیلی. و بعد از اون نمایشگاه دوستی من با فرهنگ فرهی شروع شد. بعد از گالری استتیک چیز بود دیگه، انجمن فرهنگی ایران و هند، که اونجا دیگه تقریبا مشخص شد راه من، که اولین نمایشگاه ابستره من بود. البته بعد از نمایشگاه بینال که 57 بینال تهران بود که اونجا بزرگترین جایزه سلطنتی رو گرفتن در طراحی و در نقاشی. سال 58 در چیز بود، بینال ونیز بود که غرفه داشتیم ایرانی‌ها، 16 نقاشی ایرانی بودن. در برگشت با هزارها تابلویی که من دیدم تأثیر گذاشت. برگشتم دیگه کارم تبدیل شد به ابسترکشن، برای اینکه جهان نوعی رو پیدا کرده بودم. یک دنیای عجیبی بود. از آکادمی هم بیرون اومدم و دیگه اصلا گفتم اصلا کار آکادمیک اینا همه رو پس دادم و شروع کردم به یه تجربه جدید. تا اینکه سال 1974 بود که نمایشگاه جهانی هنر در ایران برپا شد که 90 نقاش از فرانسه بود و حدوداً در حدود 280-300 نقاش از ایران. این اکثر ژوریا اینا اومدن و چندین گالری در گفتگو. بالاخره گالری اودرمات فقط کار منو خواست که در نمایشگاه بازل نمایش بذارم و همراه چند نقاش دیگه، ولی از من خواهش کرد که کارامو برای یک نمایشگاه انفرادی در گالری اودرمات نمایشگاه بده. در نمایشگاه اودرمات که 3 سالن بزرگ وسیع بود، کارای گواش و رنگ روغن من نمایش گذاشته شد که نمیدونم شما خوندید یا نه. یکی از بزرگترین منقدین دنیا، آلن بوسکه، قبل از اینکه منو ببینه در کاتالوگ نمایشگاه گفته بود که باید 3-4 نسل ما منتظر بمونیم تا کسی بیاد و ما رو حیرت زده بکنه. بعد از سال 1976 77 در گراند پاله که یکی از مهمترین رویدادهای دنیاست، اونجا من غرفه داشتم. بعد از چند ماه باز در 1977 در سالن موغوژ به افتخار کارهای دالی حدوداً 80 نقاش از دنیا انتخاب کرده بودن که من یه سالن بزرگ داشتم با 4 کار بزرگ. بعد وقتی برگشتم ایران، گالری زند از من دعوت کرد که نمایشگاه بذارم، که اون نمایشگاه یکی از مهمترین نمایشگاه من بود. 55 اثر بود که اکثرا بزرگ بودن، فقط 5 تا کار کوچیک موند و خانم زند گفت شما رکورد فروش ایران رو شکستید. تمام از گالریای دنیا اومدن بردن و نه آدرس دارم نه چیزی، نه اثری مونده. بعد از اون بود یا قبل از اون بود که واشارت، نه 77 بود واشارت، که گروه آزاد ما در واشنگتن نمایشگاه داشت که واقعا من با جرئت میتونم بگم یعنی این گروه ما و نقاشان ایران واقعا درخشیدن از مجسمه و نقاشی، چون به کلی غیر تجاری بود. دریای فرض کن کار بود، ولی حس میشد که در هر کاری یه مقدار به هر حال تجاری هست. در کار ایرانیا یک مسخال اثر تجاری نمیدیدید. و من اونجا یه مجسمه بزرگ داشتم، مجسمه مکعب بزرگ
که مضمونش این بود که من فکر کرده بودم که خب این زندگی آپارتمان نشینی دورش چقدر صیقل و تمیز و فلان، داخلش زنگ زده است. اینو مشخص کرده بودم که البته دفتر شهربانو بعداً ایراد گرفتم، فکر کردن که من فکر سیاسی داشتم. تا خواستم آزاد بشم این خلاص درد سر بود. در اون نمایشگاه واشارت به اصطلاح گروه فرهنگی اسرائیل برای این مجسمه و 3 تا کار بزرگم دعوت کردن که اونجا من نمایشگاه بذارم که بچه‌ها دوستان من که شامل ممیز و مارکو و نمیدونم پیلارام و عربشاهی اینا بودن دیگه، گفتن که سیرا اگه پا بذاری اونجا برگردی ایران تموم شده. من نمیدونستم چه اتفاقاتی میفته در ایران. به هر حال برگشتم اینجا و نمایشگاه زندم بود و بعد از زند 2-3 ماه دیگه اتفاقات سیاسی افتاد و بچهای من انگلیس تحصیل میکردن. من 3 سال اصلا ارتباطم با گالری فرانسه قطع شد، برای اینکه کاری نمیتونستم برم، اصلا اجازه نداشتم کاری بفرستم. ارتباط قطع شد و من در یک به اصطلاح حالت خودآزاری مازوخیسم قرار گرفتم که واقعا اون 3 سال بدترین دوره من بود که اصلا نتونستم نمایشگاه بذارم، چون آتلیه‌ام شمال دانشگاه بود، اون کوچه پورسینا یک خونه ویلایی بود دیگه. پولی نداشتم برای بچه‌ها بفرستم، اجباراً خونه دیگه‌ای داشتم اون رو فروختم و از بازار سیاه فرستادم، پولای من تموم شد. بعد رفتم یونان، اونجا موندم. این 3 سال دوره بسیار راکت من بود، از 78 تا 81. سفری رفتم نیویورک، برگشتم دیگه چون همه چیز کنسل شد، ویزاها کنسل شد، گروگانگیری شروع شد میدونید. بعد دوست عزیزم سهراب که همیشه توی آتلیه من بود مریض شد، رفت انگلیس. بعد خبردار شدم که سرطان داره. 81 بود دیگه، با خانومم بودم، شب خوابیده بودم، یک نصف شب بود، پروانه خواهرش تلفن زد گفت سیراک سهراب رفت. اینا تمام اثراتی بود که منو به کلی اصلا میدونید خورد کرد. و بعد سفری که به یونان کردم به کلی عوض شد همه چیز. نه جایی داشتم کار کنم، نه رنگ کافی داشتم، ولی خب فقط با همین آتشخالا شروع کردم کار کردن که به هر حال شما میپرسید چطور عوض شد. اینها واقعا تأثیراتی بود که شدیداً در کارهای من اتفاق افتاد. من همیشه از روز مالی در مضیقه بودم تا موقعی که ازدواج کردم. کم کم دیگه یه مقدار وضع کارم عوض شد. ببینید من گرافیک کردم، کار چاپ سیلک اسکرین کردم. چون با رنگ‌های مختلف کار کردم، گاهی مثلا رنگ سیلک اسکرین رو روی تابلوهای نقاشی من دارم. نمیدونم شما چقدر آشنا هستید، من یک خورشید خانم دارم. خورشید خانم خیلی سر صدا کرد در نمایشگاه، کدام نمایشگاه بود خدای من، فکر میکنم ایران هند بود، کاملا یادم نمیاد. نه فکر میکنم بله سال 58 یا 9 ساختم اون رو که در روی مجله آپادانا چاپ شد و داخلش هم کلی کارهای دیگه چاپ شد. مثل بمب صدا زد اون نمایشگاه، چون هیچ کس تا اون موقع اصلا در ایران همچین کارهایی نکرده بود، کار ابسترکت نکرده بود. یکی همین این نمونه کاره میدونید، به این شکلی که متریال، چون من به جز نقاشی کارهای دیگه کردم، مثلا کارهای مثلا رنگ‌های تجاری هم مصرف می‌کردم، مثلا
انامل دیگه، میدونید رنگ‌های براق و این چیزا رو می‌آوردم و بعد متریال برای من فرقی نداشت که با چی کار بکنم. یک عالمه من آب رنگ دارم که هیچ کس ندیده، میدونید و کلی پورتره شخصی دارم که حالا در کاناداست که در سن مثلا 14 15 16 17 این رو ساختم، از آب رنگ گرفته تا رنگ روغن. ببینید من باور کنید که از بچگی تنهایی رو حس کردم ولی هیچ وقتم ذلیل نشدم، میدونید، چون تنهایی فن فوق العاده است. من میدونید خیلی آدم اجتماعی نیستم، مثلا از نوجوانی هیچ وقت در این پارتی ها اینا که مد بود اون موقع هیچ وقت نمیرفتم، یک ثانیه وقتم رو تلف نکردم. باور کنید نصف شب پا می شدم با چراغ، فرض کنید چی میگن، چراغی که اون چراغ نفتی، خب باور کنید همه میخوابیدن، پدر مادر اینا، من میرفتم اون گوشه نقاشی میکردم، زیر نور چراغ کار میکردم، نیم ساعت وقت پیدا میکردم، میدویدم منزل، باز کار میکردم. اینه که این تنهاییه دیگه، تنهایی جز این نیست. و چقدر خوشحالم که مثلا زنی داشتم و دارم که این رو حس میکرد و مزاحمم نمیشد. و هیچ گله نمی کنم تنها. امروز هم که من در کانادا هستم، در تورنتو هستم، درهای خونم بسته است چون تنهام. کسی اگر میخواد بیاد ببینه منو، بیرون قرار میذارم، چون اون جایی که من زندگی میکنم اشخاص معدودی میان اونجا، مثل تمپله، میدونید، مثل سجدگاه است بر من. میرم اونجا و باور کنید اصلا ابدا اصلا حس نمی کنم که با جایی برم، به جز این که برای دیدن خانومم که هر روز میرم 2-3 ساعت اونجا پیش ایشونم. میخوام بیام بیرون، میگه کجا میری؟ میخواد باز نگرم داره، دلم میسوزه ولی خب چه باید کرد. از اونجا میرم مثلا باز میشم در یک کافه، همون کافه پرتغالی، 2 کافه است، باور کنید اینها هیچ نمیدونن که من چه کارم، فکر میکنن که من دارم مثلا مشق می‌نویسم یا چرک نویسی چیزیه، تا حالا نمیدونن من کیم. هیچ وقت نذاشتم کسی این فلشش یعنی به طرف من باشه. گاهی که توجه میکنن ما از اونجا فرار میکنن. توجه بدترین چیزه برای من. اینه که شما گفتید تنها هستم ولی نیستم. در اون تنهایی اونقدر دنیا هست که حدی نداره.